زن باید در خانه خود را به بهترین عطرها خوشبو کند و زیباترین لباسش را بپوشد، خود را به بهترین شکل آرایش کند و هر صبح و شب خود را برای شوهرش، برای همبستری عرضه کند. منابع در واقع اطلاعاتی ما از کتاب‌های جهانی تکست بوک است که در رشته سکسولوژی نوشته شده، به مقدار زیادی از احادیث مذهب خودمونه، به دستورات پیامبران هست و تمامی اون چیزهایی که این سنت و این مذهب و این فرهنگ به ما یاد داده. مسائل جنسی در درجه اول در ارتباط کامل هست با رابطه آدم ها. تمام عواملی که سیستم عصبی ما رو متأثر میکنه، مثل افسردگی، اضطراب، وسواس، سوء ظن، جنون و خیلی چیزهای دیگه، عصبانیت، اینا همه مانع ارتباط جنسی است. یک خانم به طور معمول هر 28 تا 32 روز یک بار دچار خونریزی ماهیانه میشه و یک تخمک هر ماه از تخمدان میفته بیرون، صاف میاد لوله های رحم این تخمک رو میگیرن میفرستن توی رحم که اگر اسپرم اومد جنین تشکیل خواهد شد. همچنان که شما دوست دارید همسرانتان خودشان را زینت نمایند و برای لذت بردن شما خود را آماده کنند، شما مردان نیز باید برای بهره‌مندی آنان خودتان را آرایش و مرتب نمایید. با شستن آلت تناسلی خانم و آقا قبل از نزدیکی، ادرار کردن خانم قبل از نزدیکی، شما احتمال عفونت‌های مجاری ادراری و تناسلی رو در خانم کاهش میدید. محققاً باید ارتباط جنسی در شرایط قشنگی صورت بگیره. بنابراین خودتون خوشگل کنید بچه‌ها. در این زیباسازی عطریات، استعمال مواد آرایشی کاملا ضروری است. مردها باید بیشتر به خودشون توجه کنن، برای اینکه خب ما یه ذره فرق داریم با خانم‌ها، از نظر بوی جسم، هر چیزی. وقتی که حمام کردیم خیلی تمیز خواهیم شد، ولی آرایش ما ضروری، مثلا آرایش چهره، آرایش اندام، یه زیبایی دیگه که این زن ما دلش بخواد پلوی ما بخوابه. قبل از آمیزش با همسر خود شوخی و بازی کنید، زیرا این کار عمل آمیزش را برای شما لذت بخش می نماید. برنامه بعدی آمادگی جسم و روان زن شوهر برای آغاز ارتباط جنسی. این آمادگی با بوسیدن، با عشق ورزیدن، با لمس کردن پوست شروع میشه. بوسیدن لب‌های همدیگه در زن شوهر یک بوسیدن طولانی است، ممکنه چند ثانیه طول بکشه، همونجا میمونید، ارتباط قشنگی است، ادامه بدید. این بوسیدن توأم با تاچ کردن یا لمس پوست از طرف مرد آشنای محبوب. ببینید این جملات تو کتاب نوشتن، از طرف مرد آشنای محبوب، نه هر کسی، یعنی شوهرتون. برای خانم جالب هست که این پوستش رو لمس میکنه. لمس کردن باید بسیار ملایم صورت بگیره. شما به فشار و به زور لمس نکنید، به اون میگن چلاندن. نه، آرام، بسیار ملایم، روی گونه، روی صورت، روی گردن، روی همه جا، تمام جسم رو لمس میکنید. به دستورات مذهبی آمده که این لمس کردن باید مطابق سلیقه خانم باشه، یعنی خانم به شما میگه کجا رو لمس کنید، شما بی خودی لمس نکنید همه جا رو. یادتون باشه که حساسیت پوستی تغییر میکنه، همیشه یک جا رو لمس نکنید. امشب اگه کنار گردن رو یه قدری ملایمت کردین و نوازش کردید، فرداشه پشت رو نوازش میکنید، پس فرداشه جای دیگر رو. میتونید با زبان یک کنتاکت داشته باشید، قط و بست زبان، قط و بست زبان روی پوست. مخصوصا گوش کنید بچه‌ها، پوست کنار گوش، لاله گوش، پشت لب، خود لب‌ها، چانه و پوست قسمت زیر صورت حساس‌ترین نقاط برای زن هست. اینا مقدمات خوبی است برای آمادگی زن که اون زودتر ارضا بشه، برای اینکه زنان از مردان دیرتر ارضا میشه. برای مرد تمام لحظات معاشقه جالب هست، بوسیدن، لمس کردن، هر کاری. نوازش زنش براش جالبه. ممکنه یک مرد در طول این برنامه به کرات ارضا بشه، اشکال نداره. این مقدمی است برای اینکه بعداً
در توی مقاربت دیرتر ارضا میشه، هیچ اشکال نداره. ارتباط جنسی به این مدل شروع میشه که با یک آمادگی کامل طرفین اول مقابل هم قرار میگیرید، هیچ حرکت نمیکنید، فقط سیستم تناسلی مردانه مقابل سیستم تناسلی زنانه قرار میگیره. ما میگیم ارتباطی است که بهش میگن استاپ اند استارت، یعنی آغاز و توقف و شروع، توقف و حرکت. بعد شروع میکنید به حرکات آرام رفت و برگشتی، تداخل. در توی این تداخل هم دوباره توقف ما بر حسب ثانیه است. 1 ثانیه توقف کنید، دوباره حرکت، دوباره توقف، دوباره حرکت. موضوع بسیار مهم 2 چیز است. یکی این که این حرکت و توقف 2 جانبه است، یعنی خانم هم باید حرکت کنه، خانم حرکت میکنه و آقا، هر دو با هم حرکات مکانیکال دارید، نه اینکه یکی ساکت بگیره بخوابه فقط مرد حرکت کنه. شما 2 تا با هم حرکت میکنید. خداوند میفرماید از شما حرکت، از ما برکت. اگر میخواهید شما ارضا بشید، شما زنان باید در ارتباط جنسی حرکت کنید. ما یک پروسید داریم میگیم سکس ساوند، یعنی صدای جنسی. در حین عملیات جنسی ما کلماتی رد و بدل میکنیم، کلمات عاشقانه. پس ارضا شامل نهایت احساس لذت است و نهایت حرکت که مرد اسپرمش ترشح میشه و زن شروع میکنه به حالت بیحالی. علامت شماره 1 اینه که اون صدای جنسی قطع میشه، سکس ساوند، دیگه حرف نمیزنه، ساکت. علامت دوم اینه که بیحال میشه، یک وضع تیپ خوابالود به خودش میگیره. علامت سوم اینه که سنگین میشه به جاذبه زمین. زنتون رو بغل کنید ببین چقدر سنگین شد، معلومه ارضا شده. این سنگین شدن علامت خوبی. علامت بعدی اینه که بعضی جاها قرمز میشه. قرمزی مثل خجالت، مثلا کنار گردن، روی شکم، صورت، اصلا یه قرمزی داریم. الان در حال حاضر در 2010 ما تعریف روشنی برای زود انزالی نداریم. فقط میدونیم اگر با تشریفات کامل زن و مرد معاینه کردیم، هر دو سالمن، لکن مردها زودتر انزال میشن، شاید لازم هست که برای درمان اینها تعداد سکس زیاد کنیم، مثلا شبی 2 بار، شبی 4 بار. وقتی تعداد ارتباط جنسی زیاد شد، مرد دیرتر ارضا میشه. چقدر دستور آسان نیست. انزال زودرس با مصرف کردن مواد ممکنه در 1 بار یا 2 بار بهتر بشه، اما اولا راه حل های مناسبتر درمانی با مراجعه به روانپزشک و پزشک ممکن است ایجاد بشه و ثانیاً این راه حل های مؤثرتر و طولانی اثرتر هستند و ما دنبال راه حل های غیر قانونی و نادرست برای مشکلات به طور کلی بهتره نگردیم. اولا برای داشتن یک رابطه جنسی خوب نیازی به این فعالیت‌های به این شکل نیست، نیازی به تماشای صحنه‌های جنسی رابطه دیگران نیست و ثانیاً دیدن مکرر این فیلم‌ها گاهی اوقات خودش ممکنه به شکل یک اعتیاد در بیاد و فرد وابستگی پیدا بکنه به این فیلم‌ها و گاهی اوقات باعث میشه که فرد اشتغال ذهنی پیدا بکنه، در طول روز هم در زندگی روزمره توجهش بیشتر از اون چیزی که مناسب هست به مسائل جنسی معطوف بشه و علاوه بر این که به شریک جنسی خودش، همسر خودش توجه جنسی داره، توجه جنسیش به اطرافیان هم جلب بشه و یک مقدار اختلال در رابطه عاطفی و جنسیش ایجاد بشه. تمام دستورهایی که به ما دادن در گذشته، مثلا موقع بچگی گفتن مرد اینطوره اونطوره، موجود خوبی نیست، اصلا دل ما رو چرکین کردن. این احساس جنسی ما رو پایین میاره. تمام امراض جسمی از یک تب ساده گرفته تا امراض دستگاه تناسلی زنانه، ترس از این که مقاربت چه چیز ترسناکی است، باعث سردمزاجیه. مقاربت اصلا ترسناک نیست. زنانی که احساس درد میکنن، درد خیالیه، اصلا عصب درد نداریم، روی پوست داریم، روی دست داریم، همه جا داریم. در دستگاه تناسلی عصب درد نداریم، تقریبا نداریم. سردمزاجی در زنان که مالجه نشه تقریبا نداریم. مردان 2 تا مشکل بزرگ دارن، یا اصلا سیستم تناسلیشون نوز نداره، بلند نمیشه، یا اینکه زود انزال میشن. و الان دستگاهایی داریم که اگر مردی دستگاه تناسلیش بلند نمیشه، با اون دستگاه
قشنگ خودش دستگاه شخصی هر کسی میتونه بخره بذاره تو اتاق خوابش. دستگاه یه لوله استوانی هست که اون تو ایجاد خلأ میکنه، میذارن رو سیستم تناسلی با یک شاسی، سیستم تناسلی بالا میشه، بعد کار را میفته. یعنی حتی عدم نعوذ آلت، بلند نشدن دستگاه تناسلی مردانه معالجه داره، هیچ مسئله‌ای ما نداریم.